سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. ما تا اینجا از بلوک‌های رنگی لگو به جای نوت‌های موسیقی استفاده کردیم. اما آهنگسازها و موسیقیدان‌ها که نمیان از این بلوک‌های رنگی استفاده کنن. اونها دستور زبان موسیقی دارن. یعنی دستور زبان فارسی یا انگلیسی. یعنی یک موسیقیدان یک آهنگ رو که میسازه با یه سری علامت‌ها و نشانه‌ها روی کاغذ می‌نویسه و وقتی اون کاغذ رو به یک نوازنده یا گروه داد، اونها میتونن اون علامت‌ها رو بخونن و اون آهنگ رو اجرا کنن. تو این جلسه می‌خوایم با بعضی از این علامت‌های موسیقی آشنا بشیم و دیگه به جای بلوک‌های رنگی لگو از این علامت‌ها و نشانه‌های مخصوص زبان موسیقی استفاده کنیم تا آهنگ هامون رو توی اسکرچ بسازیم. لطفاً این جلسه رو ببینید. خب ما گفتیم که موسیقیدان‌ها و آهنگسازها برای اینکه قطعات موسیقیشون رو روی کاغذ منتقل کنن نیاز به یک آینه نگارش دارن که بتونن این ویژگی‌های موسیقی رو خب با یه سری علائم و نشانه روی کاغذ منتقل کنن. حالا اون کاغذ رو میتونن بدن به یک آهنگساز دیگه تا اون قطعه رو براشون بنوازه. اون نوازنده انگار این آینه نگارش رو بلده، متوجه میشه که اون آهنگساز چی گفته، یکی یکی میخونه و اجرا میکنه. حالا برای این آینه نگارش ما یک دفتری میخوایم دیگه، این دفتر فارسی، این دفتر انگلیسی. ببینید دفتر فارسی یه خطیه، اینجوری ما میومدیم روش کلمه ها رو مینوشتیم، یا دفترهای انگلیسی 2 خطی هن. حالا دفترهای موسیقی 5 خطی هن. یعنی وقتی یه دفتر موسیقی رو میبینیم بخش های مختلفش 5 خطیه که تو این 5 خط میان از یه سری علائم و نشانه استفاده میکنن که ما میخوایم در موردش صحبت کنیم. حالا بعضی موقع ممکنه این 5 خط کافی نباشه، یعنی اون علائم و نشانه بخواد بالاتر از این 5 خط یا پایینش قرار بگیره. میان از یه سری خطوط کمکی خیلی کوچیک استفاده میکنن. ببینید هم بالا میشه از این خطوط کمکی استفاده کرد، هم پایین. و به این 5 خط میگن خطوط حامل، یعنی انگار خطوط حمل کننده نوت‌های موسیقی. حالا این نوت‌های موسیقی میتونه خیلی ساده باشه یا میتونه خیلی پیچیده باشه. ببینید این چقدر پیچیده است. یا میتونه مثلا دستنویس باشه. ببینید الان این یک قطعه موسیقیه که یک آهنگساز توی کاغذ نوشته، ببینید به صورت دستنویس. حالا اینها چاپی و کامپیوتری ان، این دستنویسه. و نکته اینه که این آینه نگارش بین المللیه، یعنی مربوط به همه سازهاست. اما یه سری آهنگسازها میان روی این قطعات موسیقی تنظیم انجام میدن، یعنی یه سری علائم دیگه بهش اضافه میکنن. مثلا میبینید این علائم رو بهش اضافه میکنن، اون وقت اینجا مینویسن تنظیم برای تار و ستار. میبینید همون تنین موسیقی میشه. یا اینجا گفته که تنظیم برای گیتار. این زبان بین المللیه ها، یعنی زبان موسیقی بین المللیه. فقط بعضی آهنگسازا میان برای اینکه اون قطعه رو با یک سازی تنظیم کنن، میان یه سری علائم بهش اضافه میکنن و اینجا مینویسن تنظیم برای تار و ستار. یا مثلا توی قطعات موسیقی یه جاش مینویسه موزیک، یعنی مثلا اینجا بی کلامه. ببینید داره تنین رو به اون نوازنده میگه. یه جایش مینویسه مثلا میگه از اینجا به بعد وکال، یعنی اینجا به صورت خواننده داره، از اینجا به بعد به صورت خواننده. اینجا بی کلام. پس اینجوری میتونیم تنین رو توی این دفتر موسیقیمون معلوم کنیم. یکی این که بگیم این قطعه موسیقی برای چه سازی تنظیم شده و یکی این که بگیم کجاش بی کلامه و کجا با کلام یا خواننده داره. تو این عکس اون لگوهایی که باهاشون مفهوم ارزش زمانی نوت‌های موسیقی رو یاد گرفتیم میبینید. اینا رو یادتونه دیگه، اینجوری میبادیم اینا رو تقسیم بر 2 میکردیم. مثلا این میشد
یک لگوی 8 تایی، این 16 تایی بود، این میشد یه لگوی 8 تایی، بعد این میشد لگوی 4 تایی، دوباره 4 تایی، میشد 4 تا لگوی 4 تایی. حالا برای این ارزش زمانی نوت ها توی موسیقی یک سری علائم وجود داره. دقت کنید این لگوی 16 تایی رو ما بهش میگیم نوت گرد، اسمش نوت گرده و علامتش اینجوریه. یعنی از اینجا به بعد هر جا که ما این علامت رو دیدیم باید یاد این لگوه بیفتیم. این تقسیم بر 2 میشه 2 تا علامت اینجوری. دقت کنید توش خالیه ها، ببینید یک دنباله اینجوری داره و توش خالیه، معادل همین لگوی 4 تایی. این میتونستیم تقسیمش کنیم، بکنیمش 2 تا لگوی 4 تایی، 2 تا لگوی 4 تایی. شکلش چجوریه؟ یک علامت اینجوری داره که اینجاش سیاهه، اسمش چیه؟ نوت سیاه. این اسم این چی بود؟ نوت سفید. نوت سفید. حالا الان ارزش زمانی این نوت نسبت به این نوت چقدره؟ 1/4. آفرین. یعنی این ارزش زمانیش هرچی هست اینجا باید تقسیم بر 4 بشه. حالا این لگوی 4 تایی رو ما میتونیم بکنیم 2 تا لگوی 2 تایی. علامتی هم که استفاده میکنیم عین همین علامت نوت سیاهه، فقط یه پرچم اینجاش داره، یه پرچم مانند اینجاش داره. اسمش چیه؟ نوت چنگ. و حالا اگر این رو تقسیم بر 2 کنیم میشد این و این. دقت کنیم میشه این 2 تا. اینجا هم به این صورت در میاد و این پرچمش میشه 2 تا. اسمش چیه؟ دولاچنگ. حالا الان از نظر ارزش زمانی پخش این نوت، خب نسبت به این نوت چقدره؟ آفرین 1/16. ببینید از روی عکسش رو هم متوجه میشه، ببینید اینجا 1/16 این بزرگ است. یعنی انگار اینو اومدیم تقسیم بندی کردیم، اینجا یکی از این بخش ها رو آوردیم گذاشتیم اینجا. پس از نظر ارزش زمانی این معادل 1/16 اینه. پس میتونیم اینجوری تقسیمش کنیم. ببینید اینجوری این خطا رو میکشم اینجا، این نصف شد، این نصف شد، این هم نصف شد و نهایتا این هم نصف شد. این همین کار رو اینجا هم میتونیم بکنیم. ببینید اینجوری میام، این نصف شد، از نظر ارزش زمانی ها ارزش زمانیش نصف شد، اینجا هم نصف شد تا رسیدیم نهایتا به یک نوت دولاچنگ. از نظر ارزش زمانی اینجا پس علائم موسیقی رو شناختیم. حالا این عددا چیه اینجا؟ این عددا تقسیم بندیشونه دیگه. یعنی اگر اینو ما یه دونه 1 در نظر بگیریم، وقتی که 2 بخش شد، خب اینجا میشه 2، میشه 1/2، انگار نصفش کردیم. اینجا میشه 1/4. ببینید انگار اینو تقسیم بر 4 کردیم، اینجا میشه 1/8. درست شد؟ پس این انگار کسر تقسیم کردن این نوت اصلی است. این نوت اصلیه رو ما انگار اینجوری داریم تقسیم میکنیم. الان اینجا شده 1/16، یعنی هر کدوم از اینا 1/16 اینن. از نظر اسما هم که یادتون بمونه، به این میگیم نوت گرد، نوت سفید، نوت سیاه و نوت چنگ و نوت دولاچنگ. تمپو رو چجوری تعریف کردیم؟ گفتیم که تمپو یعنی سرعت پخش قطعات موسیقی. الان اینجا زده 60 یعنی چی؟ یعنی یک ضرب یا یه لگوی 4 تایی 1 ثانیه طول میکشه. این فرق میکنه با ارزش زمانی ها. این سرعت پخش قطعه است، اینکه یه قطعه موسیقی سریع پخش بشه یا آروم پخش بشه. الان اینجا تمپو 60 یعنی 1 ضرب معادل 1 ثانیه. حالا ما علامت نگارشی این 1 ضرب رو یاد گرفتیم دیگه، شد نوت سیاه، علامت اینجوری. پس وقتی اینجوری اول قطعه موسیقی می‌نویسه 1 نوت سیاه معادل 88، یعنی داره تمپو رو تعریف میکنه. میگه تمپو این قطعه 1 نوت سیاه معادل 88. الان اینجا رو دقت کنید، گفته یه نوت سفید 120،
الان پس یک نوت سفید تو این قطعه موسیقی چند ثانیه طول میکشه؟ آفرین، نیم ثانیه. حالا اگر مثلا اینجا زده بود 60 چی؟ اگر زده بود 60، یک نوت سفید 1 ثانیه طول میکشید. حالا اون نوازنده دیگه با توجه به این تمام نوت‌های موسیقیش رو، سرعت پخششون رو با این یه دونه تنظیم میکرد. یعنی میگفت اون آهنگساز گفته که این نوت سیاه معادل 88، معادل 60، پس من کل نوت‌های موسیقی این رو دیگه با این باید تنظیم کنم. بعدش میرسیم سراغ میزان. ببینید عین همون چیزی که توی لگوها داشتیم، اینجا هم با 2 تا خط سیاه. ببینید اینجا با 2 تا خط سیاه میزان ها رو معلوم میکنیم. اینجا هم که این علامت پایان قطعه است، یعنی یه خط میزان کشیده با یه خط پررنگ تر. اینجا یعنی قطعه تموم میشه. بعد یه چیزی داریم اینجا به اسم کسر میزان. خیلی چیز مهمی هم هست. یادتونه گفتم اینو تقسیم بر 2 میکنیم، اون تقسیم بندی ها رو مینویسیم. اینجا گفتیم این میشه 1/4. خب حالا این 1/4 رو میذاریم اینجا، 1/4 رو میذاریم اینجا. بعد توی این میزان چند تا از این 1/4 باشه؟ مثلا 3 تا، مثلا 2 تا یا 4 تا. اونجوری میشه میزان 3/4، میزان 2/4، میزان 4/4. الان دیگه شما اینا رو میتونید خودتون میزان بندی کنید دیگه. الان اینجا این 1/4 رو من میذارم اینجا. چرا میذارم 1/4؟ چون این 1/4. این حالا چند تا از این 1/4 تو این هست؟ 2 تا، 2/4. چند تا از این 1/4 اینجا هست؟ 3 تا. این یکی میزان 4/4. درسته؟ همون 2 ضربی و 3 ضربی و 4 ضربی رو دیگه ما با 2/4 و 3/4 و 4/4 نشون دادیم. حالا اگر بخوایم مثلا یک قطعه موسیقی مثلا میگم 2/2 بسازیم، 2/2 باید بگیم 2 تا از اینا تو هر میزان باشه. درسته؟ 2 تا از اینا تو هر میزان میشه قطعه 2/2. یا مثلا یک قطعه مثلا 4/8، یک قطعه موسیقی 4/8 یعنی چی؟ یعنی اینو بیاریم 4 تا از اینا تو هر میزان باشه. پس یه خط سیاه اینجا، یه خط سیاه اینجا، 1 2 3 4، 4 تا 1/8. این میشه یک میزان 4/8. پس این هم از مفهوم کسر میزان که اول قطعات موسیقی می نویسنش. یعنی میگن اینجا هر میزان 4/4. خب حالا اگه بخوایم این نوت‌های موسیقی یا همین دو ره می فا صل لا سی دوه که میشد 1 اکتاو و ما تا اینجای دوره از لگوهای رنگی برای نشون دادنش استفاده کردیم، حالا همین نوت‌ها رو اگر بخوایم توی این 5 خط نشون بدیم باید از روی خط و فاصله بین 2 تا خط استفاده کنیم. روی خط، فاصله بین 2 تا خط. از طرف دیگه این علامت معروف موسیقی رو ببینید، این همون جی انگلیسیه. ببینید همون علامت جی انگلیسی یک فرم هنری گرفته و شده این علامت معروف موسیقی که بهش میگیم کلید سل. کلید سل یعنی چی؟ یعنی هر نوتی که روی این خط قرار گرفت جی انگلیسی یا سل. میبینید جی انگلیسی یا سل. پس این علامته که اول قطعه یا اول خطهای موسیقی میاد به ما میگه که نوتی که روی این خط هست رو شما سل در نظر بگیر، از بین خطوط و روی خطوط استفاده کن، بقیه نوت‌ها رو با این ترتیب بچین. پس میشه سل لا سی دو ره می فا سل لا سی دو. یا مثلا رو به پایین انگار باید برعکس حرکت کنیم، سل فا می ره دو سی لا سل فا می ره دو. برعکس حرکت کردیم بین خط و روی خط. اگه بخوایم مثال بزنیم در مورد اینا، اینجا رو دقت کنید، یک نوت با ارزش زمانی سیاه، خط 1 2 3، بین خط 2 و 3 میام اینجا میشمارم 1 2 3،
بین خط 2 و 3 نوت لا. پس من متوجه میشم که این نوت لا هست با ارزش زمانی سیاه. همینجوری میرم جلو. بعدی این دنبالش رو اینجوری آورده پایین. از خط 3 به بعد دنباله نوت‌های موسیقی اینجوری میاد پایین. ببینید این دنباله‌ای که رو به بالا بود برگشت رو به پایین. هیچ فرقی نمیکنه. یعنی از نظر ارزش زمانی این دو تا نوت هیچ با هم فرقی نمیکنن. چیشون با هم فرق میکنه؟ نوت موسیقیشون یا همون دوره می فا صل لا سی شون. حالا من نمیدونم، میخوام پیداش کنم. خط 1 2 3 4 بین سوم و چهارم. 1 2 3 4 بین سوم و چهارم میشه 2. یعنی این یک نوت 2 با ارزش زمانی سیاه. یا مثلا این یکی یک نوت ارزش زمانی سفید روی خط سوم. 1 2 3 اینجاست. پس میشه نوت سی. نوازنده های موسیقی هم جای این نوت های موسیقی رو اینجا روی این 5 خط حفظ کردن. الان این رو به محض اینکه میبینه میدونه که این نوت 2 هست. بین خط سوم و چهارم نوت 2 هست. ارزش زمانیش رو هم میدونه و با توجه به ارزش زمانی و نوت موسیقیش یکی یکی شروع میکنه اینها رو روی سازش اجرا کردن و اینطوری یک قطعه موسیقی رو کامل مینوازه. حالا ما توی اسکرچ برای این نوت‌های موسیقی یک عدد داشتیم. اگر یادتون باشه اینجا توی اسکرچ ما عدد داشتیم. الان این عدد رو ما میتونیم توی این 5 خط پیدا کنیم. این خطوط کمکی رو هم که اضافه کردیم. 5 خط اصلی و خطوط کمکی. مثلا من الان میخوام نوت سول رو پیدا کنم. ببینید نوت سول 67. پس اینجوری میام 64 65 67. پس میفهمم که این دکمه یا کلاویه پیانو مربوط به این نوت هست، سول. همینجوری میتونیم بقیه هم پیدا کنیم. مثلا این فا عددش چنده؟ 77. پس باید بیایم 77 رو پیدا کنیم. این 79 اینجا. این مربوط به نوتی هست که رو این خط قرار بگیره. یا مثلا همینجوری بیایم پایین. این نوت می مثلا. ببینید این نوت می میشه عددش 52. میام توی اسکرچ میگردم دنبال عدد 52. ببین 53 52. پس این نوت می هست که اینجا قرار داده میشه توی خطوط موسیقی. برای ارزش زمانی سکوت هم یک سری علائم وجود داره. ببینید این علائم سکوت در موسیقی است. معادل ارزش زمانی نوت گرد، سفید، سیاه، چنگ، دولاچنگ. اینجا هم یه سری علائم داریم. الان این شکل یعنی معادل این نوت سیاه سکوت. یعنی ما این شکل رو که هر جا دیدیم باید به اندازه ارزش زمانی یک چنگ تو اون قطعه موسیقی باید سکوت کنیم. می‌بینید پس این علائم شد مربوط به سکوت در موسیقی. برای شدت و ضعف هم علائمی وجود داره. حالا ما خیلی به بقیهش کار نداریم. اینجا فقط پی یعنی باید اونجا موسیقی صداش بیاد پایین. اگر اف بود یعنی صدا بره بالا، ولوم بره بالا. اگر این علامت رو دیدیم یعنی آروم آروم قوی بشه. اگر این علامت رو دیدیم یعنی صدا آروم آروم ضعیف بشه. انگار ولوم درصدش اینجوری داره میاد پایین. این 4 تا علامت رو ما توی قطعات موسیقیمون ممکنه ببینیم. اینجا هم ببینید اینجوری آروم آروم داره صدا بیشتر میشه. اینجا گفته خیلی قوی یعنی با صدای بلند اون نوازنده سازش رو بنوازه. برای تکرار هم علائم موسیقی وجود داره. یعنی شما اینجا دقت کنید این علامت مربوط به تکرار میزان قبل. یعنی دوباره این علامت یعنی تکرار میزان قبل. هر وقت اینجوری 2 تاش کرد و گذاشتش روی خط میزان یعنی تکرار 2 میزان قبل. یعنی اینجوری اون نوازنده میاد اینجا و بعد دوباره برمیگرده اینجا و ادامه میده. این یعنی تکرار 2 میزان قبل. برای اینکه یک مجموعه میزانی رو بخوان تکرارش رو نشون بدن میان از 2 تا نقطه استفاده میکنن. میبینید اینجا رو میاد 2 تا خط سیاه رنگ میذاره، بعد
بین دو تا خط سیاه رنگ حالا ممکنه 3 میزان باشه یا مثلا 10 میزان، فرقی نمیکنه، فقط این دو تا نقطه رو که گذاشت یعنی این مجموعه میزان ها نیاز به تکرار داره، این دو تا نقطه. بعضی موقع ها هم اینجوری توی موسیقی میاد جلو، بعد زده اجرا بار اول، اجرا بار دوم. یعنی چی؟ یعنی از اینجا بیاید تا اینجا، حالا ممکن اینجا 10 تا میزان باشه، وقتی رسیدید اینجا اینو اجرا کنید، دوباره برگردید از اول، دوباره این قطعه رو تا اینجا اجرا کنید، فقط وقتی که رسیدید اینجا دیگه این اجرا نمیشه، بخش دوم اجرا میشه. ببینید این علامت یعنی این اجرا بار اول، اجرا بار دوم، و این دوبار تکرار بشه، این بخشش هر چند تا میزان هست دوبار تکرار بشه. خب حالا میخوایم با هم قطعه سلطان قلب ها رو توی اسکرچ بسازیم، ولی دیگه سراغ این بلوک های لگو نمیایم. چرا؟ چون دستور زبان موسیقی رو یاد گرفتیم. دیگه ما میایم طبق این دستور زبان موسیقی یا این علامت هایی که مفهومشون رو یاد گرفتیم قطعات موسیقیمون رو توی اسکرچ میسازیم. الان اینجا دقت کنید، گفته این قطعه برای گیتار تنظیم شده، پس مربوط به تنینه، پس باید بیایم سراغ این بلوک ها. یا مثلا اینجا گفته خواننده از اینجا به بعد شروع کنه به خوندن، پس مربوط به تنینه، باید بیایم سراغ این بلوک. یا مثلا اینجا تمپو رو گفته 120. یعنی چی؟ یعنی نوت سیاه معادل 120. نوت سیاه از نظر ارزش زمانی معادل 120. یا مثلا تکرار، ببینید اینجا تکرار اینجوری گفته تا اینجا بیاد نوازنده، این بخش اجرا بشه، بعد یه 2 نقطه گذاشته، یعنی برگرد از اول، برمیگرده از اول میاد تا اینجا، اینجا که رسید دیگه این رو اجرا نمیکنه، بخش دوم اجرا میکنه. یا مثلا ببینید این تکرار میزان قبل، تکرار میزان قبل. ببینید پس اینجوری میتونیم قطعات موسیقیمون رو بسازیم. یا در مورد نوت‌های موسیقی ببینید الان اینجا دیگه ما یاد گرفتیم که بین مثلا خط 4 و 5 میشه می، پس میایم اینجا عددش رو پیدا میکنیم. ببینید عدد می رو پیدا میکنیم و توی اسکرچ مینویسیم. یا مثلا در مورد این 3/4، ببینید این 3/4 دیگه یاد گرفتیم این 3/4 یعنی چی. 4 یعنی نوت سیاه، 3 یعنی 3 تا تو هر میزان. میزان رو چجوری نشون میدادیم؟ با این خطای سیاه. حالا اینجا میشماریم 1 2 3. این نوت سفید خودش معادل 2 تا نوت سیاه بود، پس 1 2 3. یا نوت چنگ معادل نصف نوت سیاه بود، پس 1 2 نیم نیم که با هم میشه 3. یا مثلا 1 2 نیم نیم با هم میشه 3. یا در مورد سکوت ببینید اینجا ما سکوت داریم، معادل 1 ضرب سکوت داریم. اینجا معادل 1 ضرب موسیقی سکوت داریم. در مورد شدت و ضعف صدا اینجا گفته موسیقی یه مقدار محکمتر یا با صدای بلندتر نواخته بشه. یا مثلا اینجا رو دقت کنید گفته آروم آروم این 3 تا میزان صداشون کم بشه تا قطعه موسیقی تمام بشه. با این علامت قطعات موسیقی آخرش آروم آروم انگار صداشون کم میشه تا تمام بشن. یا مثلا در مورد ضرب دیگه یاد گرفتیم که این نوت 2 ضربیه، این نوت 1 ضربیه، این نوت نیم ضربیه. پس اینجوری تمام ویژگی های موسیقی رو به صورت دستور زبان موسیقی یاد گرفتیم. خب اینجا قطعه موسیقی سلطان قلب ها رو گذاشتم و این قسمت پایین یک جدول راهنما گذاشتم. این جدول راهنما به ما کمک میکنه تا جای نوت‌های موسیقی رو بیایم اینجا عددش رو پیدا کنیم. بعد از اینکه این نوت‌های موسیقی رو یاد گرفتیم و حفظ کردیم دیگه نیازی به این جدول هم نخواهیم داشت. پس تا یه چند جلسه ما کنار نوت‌هایی که تمرین میکنیم این جدول راهنما رو هم قرار میدیم. حالا اگه بخوایم اینو توی اسکرچ بسازیم ببینید میام توی اسکرچ اینجا دیگه نمیتونیم این عکس رو اینجا بذاریم. چرا؟ چون خیلی کوچیک میشه. ببینید من چیکار میکنم، میام یک قطعه موسیقی
اضافه میکنم یک شکل موسیقی اینجا، مثلا میگم گیتار. این گربه رو پاکش میکنیم، این گیتار رو میذاریم اینجا. این دکمه رو که بزنیم یه مقدار تصویر نمایشمون رو کوچیک‌تر میکنه، میبینید اینجا. و این مربع رو هم که بزنیم دیگه میتونیم اندازه اسکرچ رو خودمون تنظیم کنیم. ببینید مثلا من میگم تا اینجا. حالا این عکسمون رو هم که از سایت ایران استیم دانلود کردیم اینجوری میذاریم این بغلش. انگار داریم برای این گیتار کد نویسی انجام میدیم با توجه به این نوت موسیقی و جدول راهنما. حالا بیایم سراغ میزان ها. میزان اول. اوکی. میزان اول 3 تا نوت داره. 3/4 دیگه، میزان هامون 3/4، یعنی 3 تا نوت سیاه تو هر میزان. پس اینجا 1 1 و 1. نوت هاشون چیه؟ سیاه 1 ضربی بود دیگه. ببین 1 رو از کجا نوشتم؟ از اینجا. نوت سیاه 1 ضربی بود. 3 تا سیاه بود گذاشتم 3 تا 1 1 1. حالا نوت موسیقیش چیه؟ اینجا بین دوم و سوم، خط اول دوم سوم، این لاه. پس لا. این. دوباره بعدی روی خط سوم 1 2 3 سیه. بعدی بین خط سوم و چهارم، بین خط سوم و چهارم میشه چی؟ میشه 2. درست شد. 3 تا یه ضرب. میزان بعد میزان 2. اوکی. میزان دوم. اینجوری هم هی میرم رو به بالا. ببینید اینجوری میگم حرکت میکنیم رو به بالا. این اسکرول ماوستون رو بدید بالا که این میزان هایی که میسازید پایین قرار بگیره. 2 تا نوت داره. اولی 2 ضربیه. از کجا میتونم 2 ضربیه؟ اینجا نوشته. این جدول راهنمایی بهم گفته این 2 ضربیه، این 1 ضربیه. پس اینجا می‌نویسم 2، اینجا 1. نوت اولش چیه؟ بین خط چهارم و پنجم. بین خط چهارم و پنجم میشه می. میام اینجا و می رو انتخاب میکنم. بعدی چیه؟ روی خط پنجم. روی خط پنجم میشه فا 77. یا اینجا می نویسم 77 یا پیداش میکنم. پس الان 2 تا میزان رو ساختیم. حالا میایم میگیم وقتی که پرچم سبز کلیک شد ساز موسیقیمون رو بکنه گیتار. تمپومون رو هم اینجا گفته دیگه 120. پس اینجا میکنم 120. بعد میزان اول، میزان دوم. حالا اینجا تکرار داریم. میزان دوم 3 بار تکرار میشه. پس میتونیم از این بلوک تکرار استفاده کنیم. بنازیم دور 2 بگیم 3 بار اینو تکرار کن. یه امتحانی بکنیم. پس تا اینجا الان ساختیم. حالا من بقیه میزان ها رو هم میسازم، ولی توی ویرایش فیلم سرعتش باید تند کنم که فیلممون خیلی طولانی نشه. هر جا لازم بود توضیح میدم. خب تا اینجا قطعه موسیقیمون رو ساختم. ببینید میزانمون 3/4 بود. 4 یعنی چی؟ یعنی نوت سیاه. 3 یعنی چی؟ یعنی 3 تا سیاه تو هر میزان. 3 تا سیاه تو هر میزان. من اومدم میزانها رو شمردم. 1 2 3 4 5 6 7 8. اینجا این 9 یعنی این خط با میزان 9 شروع میشه. 9 10 11 12. پس رسیدیم اینجا. ببینید الان میزان 12 هم 2 تا نوت داره. یکیشون 2 ضربیه، یکیشون 1 ضربیه. و اینجوری نوتاش رو قرار دادم. حالا اینجا تکرار میشه، یعنی بار اول بخش 1، بار دوم بخش 2. پس ما باید اینجا یک بخش آبه درست کنیم. میام اینجا توی میک بلاک میگم آ ب. همه این آبه رو اینجوری اینو میگیریم میندازیم زیر آبه. درست شد. این بخش آبه اینجاست. این بخش و اینجا. حالا بخش آبه رو قرار میدم اینجا. ببینیم چجوری شد.
تا اینجا رسید. حالا میزان شماره 13. اینجا بنویسم 13. 13 3 تا نوت میخواد. 1 2 3. اولی دو ضربیه، دوتای بعدی نیم ضربی هن. از کجا میدونم نیم ضربی هن؟ اینجا تو جدول راهنما به اون میگه که اینا نیم ضربی هن. پس اینجا بنویسم نیم، اینجا هم نیم. نوتاش چیه؟ بین خط دوم و سوم، بین خط دوم و سوم میشه لا. بعدیش روی خط دوم کلید سول رو یادتونه، پس این سوله. و بعدی دوباره لا، اینجوری. پس حالا 13 رو زیر قسمت آبه قرار میدیم. حالا میایم سراغ میزان بعد 14. اینجا می‌نویسم 14. یک نوت موسیقی داره و یک سکوت. اینجا از این بلوک استفاده میکنم برای سکوتش. سکوتش چند ضربیه؟ یک ضربیه. از کجا فهمیدم؟ اینجا ببینید این یک ضربیه. پس اینجا می نویسم یک، اینجا دو ضربیه. نوت چی روی خط سوم؟ روی خط سوم چی بود؟ سی. پس 14 رو هم اینجا قرار میدم. خب تا اینجا قطعه رو ساختم. ببینید میزان 17 18 19 20. من اینجا گذاشتم میزان 20. دو تا نوت داره. یه دونه نوت دو ضربی یعنی سفید، یه دونه نوت یک ضربی یعنی سیاه. درسته؟ پس الان اینجا موسیقی تا اینجا میاد، بخش اول اجرا میشه، ببینید تا اینجا میاد. بعدش دوباره برمیگرده از اول، قسمت آبه اجرا میشه و بعد دیگه این بخش اجرا نمیشه، میشه میزان 17 18 19 20. پس اینجا که رسید به میزان 16 من دوباره آبه رو بهش اضافه میکنم و میزان 17 و 18 و 19 و 20 رو بهش اضافه میکنیم. درست شد؟ پس تا اینجا. خب از اینجا به بعد قطعه رو میخوام به عنوان تمرین بذارم تا شما انجام بدید. فقط اینجا دقت کنید گفته F، یعنی اینجا یه مقدار صدا باید محکمتر بشه. حالا اگر خواستید ادامه بدید باید بنویسید که صدا رو بکنه مثلا 110%. یه مقدار صدا رو زیادتر میکنه. بعد میاد اینجا اینا همه نوت ها رو مینویسید با کمک این جدول، ارزش زمانیشون رو مشخص میکنید، نوتشون رو شماره‌اش رو مشخص میکنید و میرسید اینجا. اینجا که رسیدید دوباره دو تا بخش جدا داره، یعنی باید ما اینجا رو اسمش رو بذاریم CD. یک بار CD اجرا بشه، بعد این یک اجرا بشه و بعد دوباره CD اجرا بشه و این دیگه اجرا نشه، بیاد دو رو اجرا کنه. بخش دوم. بخش دوم هم مرحله به مرحله صداش کاهش پیدا کنه. یعنی مثلا اینجا که رسیده 110% بشه حالا 100%، 90، 80، 70، 60، 50. یعنی اینجا دیگه با 50% صدا آروم آروم اینجوری کم بشه و قطعه تموم بشه. و اصلا هم کار سختی نیست. یعنی اگر شما دقت کنید تک تک این میزان ها با یه سری نوت ساخته شدن و ما این نوت های مختلف رو دو تا عدد براشون معلوم کردیم. یکی ضربشون از اینجا آوردیم و یکی عدد نوتشون که از اینجا آوردیم. یعنی میتونستیم تایپ هم بکنیم. مثلا اگر این یک نوت دیگه بود من اینجا میدونستم مثلا 81 درسته؟ تایپ میکردم 81. چرا 81؟ ببین اینو آوردم اینجا دیدم 81. اینجا تایپ کنید 81. حالا ساز گیتار رو با فلوت تغییر میدم و یک بار دیگه به این آهنگ که ساختیم گوش میکنیم. تا جلسه دیگه خداحافظ.